درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت پدر هومر گرامی هستم با یک مجموعه نو در مورد آیین مهر. قراره پدر هومر برای ما بحثی رو آماده کردن. سلسله گفتار هست، فکر میکنم 5-6 تا برنامه بشه و آیین مهر هست. آیین مهر رو میخوان به ما یاد بدن که ما با اینکه خاستگاه این آیین مهر ایران بوده، ما اکثر ایرانیان متاسفانه ناآشنا هستن با این آیین مهر یا اینکه اطلاعات غلط دارن راجعش. به هر حال لازمه که ما با این آیین باستانی خودمون آشنا بشیم. شاید ریشه بسیاری از آیین‌های دیگه هم در همین آیین مهر بشه پیدا کرد. میریم پیش پدر هومر. هومر جان درود بر شما. با درود و آفرین بر روان و فروهر هستی شناسان فرمند ایرانی که در گستری فراخدامن اندیشه های جهان آرای خود آیین‌هایی مانند آیین مهری را پدید آوردند تا در پرتو چنین آیین‌ها و اندیشه های جهانساز جهان بهتری برای خود و برای دیگر مردم جهان بسازند. و با درود و آفرین بر جوانان دانشپژوه ایرانی که خواهان دانستنند و با درود و آفرین بر تو افشین بسیار گرامی این زمینه را برای این رشته گفتگوها فراهم می‌آوری. این بسیار بسیار بایسته است که ما بتوانیم با اندیشه های جهان آرای نیاکان فرمند خودمان آشنا بشویم. مهر پرستی که آیین مهر و میترایی هم گفته می شود، یک آیین ایرانی و برآمده از گرامی داشت خورشید در هستی شناسی ایرانی است. خورشید و زرین پرتو آن که سرچشمه بودن و زیستن همه زیستمندان و گیاهان و جنبندگان است، جایگاهی آنچنان ورجاوند و ستودنی در هستی شناسی ایرانیان یافت که در رده بالاترین ایزدان در دستگاه یزدان شناسی نیاکان فرمند ما جا گرفت و تا پایان روزگار ساسانیان و تباهی ایران به دست تازیان مسلمان در این پایگاه بماند. در دستگاه یزدان شناسی نیاکان ما هر یک از ایزدان نگهدار و پاسبان یکی از نمادهای هستی بودند. برای نمونه ایزد آذر نگهبان و پاسدار آتش بود، همان گوهری که نیاکان ما آن را بن هستی و بنیاد زندگانی میشناختند و سزاوار ستایش و نیایشش میدانستند. شما یک دم در اندیشه خود، همیهنانم یک دم در اندیشه خود آتش را از زیر بنیادهای شهریگری بیرون بکشید. آتش را از کاخ زیستن بیرون بکشید. ببینید چه خواهد شد. هیچ بر جای نخواهد بود. از آیین‌های شهریگری، از تمدن آتش را بردارید. هیچ بر جای نخواهد بود. ما برمیگردیم به روزگار بوزینگی. مانند بوزینگان از درختان بالا و پایین خواهیم رفت. مایه پیشرفت و فراپویی ما در جهان، این که میگویم ما، مردم جهان را میگویم، آتش است و بن زندگی آتش است. ببینید ایرانیان اون بن رو شناختند و چگونه آن را گرامی داشتند و برای این گرامی ترین بن هستی یک ایزد تراشیدند به نام ایزد آذر و او را گرامی داشتند. سپس تشتر یا تیر، ایزد باران که یکی از گرامی ترین داده های آسمان بود به زمین، و ایزد بانو التویسارا آناهیتا، ایزد آبها که در رخسار و پیکر یک دوشیزه بالا بلند و زیبا و بسیار دلربا به سرشاری و به پری همه آبهای روی زمین رخ نشان میداد. و ایزد بانو رام، نگهبان و پایندان آرامش و خوشزیوی و شادی باشندگان بود تا همه اندامهای آفرینش، همه اندامهای گیتی به شادی دریستند. آب و خاک و گیاه و جانور و مردم، همه یک جشن بزرگ، همه به شادی بایستند. برای این شادی بزرگ ایزدی میبایست میبود در دستگاه یزدان شناسی ایرانیان و چنین ایزدی را ایرانیان آفریدند، ایزد بانو رام. و چه زیباست که همه این وانامندی ها را به بانوان بخشیدند.
ایزد بانو رام، ایزد بانو اشای، ایزد دارایی، ایزد بانو اردویسار آناهیتا، همه اینها دختران اهورامزدایند. ایزد وایو یا ایزد هوا، و همون گونه که گفتم ایزد اشای، ایزد دارایی و توانمندی، تا میرسیم به مهر ایزد که در جایگاهی فراتر از همه ایزدان، ایزد مهر و دوستی، ایزد پیمان، ایزد روشنایی و فر و فروغ و توانمندی، ایزد جنگاوری و پاسداری از ارزش‌های نیک اهورایی و ایزد پاکی و ناآلودگی، ایزدی که با 1000 چشم همیشه بیدار و 1000 گوش نافریفتنی نگهبان پیمانها و پیمان شکنان و دروغگویان را پادفرهی سخت میبخشید. این آیین ورجاوند ایرانی به دستیاری بازرگانان و سربازان و رزمندگان اروپایی اندک اندک از مرز و بوم ایران فراتر رفت و در کران تا کران جهان دامن گسترانید و شمار بسیار بزرگی از مردم جهان آیین‌های بومی خود را رها کردند و به این آیین ایرانی گرویدند. از سال 334 تا 323 پیش از آیش اسکندر گجستک در بخش‌هایی از جهان کهن به تاخت و تاز پرداخت و بسیار جاها را به آتش کشید و ویران کرد و سرانجام در جوانی بمرد. پس از او سلوکی ها روی کار آمدند و تا سال 250 فرمانروایی کردند. در این چرخه 80 ساله باورهای دینی در میان مردمان گوناگونی که با سلوکی ها در پیوند بودند به هم آمیخت و آیین‌های نوینی پدید آمد. در سال 250 پیش از آیش اشکانیان بر سر کار آمدند و تا سال 224 پس از آیش بر سر کار ماندند. برخی گزارش‌های کهن نشان می‌دهند که گردآوری دوباره اوستا از زمان پادشاهی بلاش یکم که در سال 54 تا 78 زایشی بر تخت پادشاهی بود آغاز شد. درباره کیش‌ها و آیین‌های زمان اشکانیان سخنان بسیار گوناگون گفته شده است، ولی آنچه به روشنی پیداست این است که اشکانیان هم مانند هخامنشیان زرتشتی بودند. پس از روی کار آمدن ساسانیان کوشش بسیاری در زدودن ماندمان‌های اشکانی به کار گرفته شد تا آنجا که فردوسی بزرگ هم آگاهی چندانی از آنها نداشت. خودش میگوید از ایشان به جز نام نشنیدم، نه در نامه خسروان دیدم، چرا که هم ساسانیان از یک سو و از سوی دیگر یورش تازیان به ایران همه ماندمان‌های تاریخی ایران را از میان برد و چیزی به دست فردوسی نرسید تا فردوسی نیاکان فرمند خود را به درستی بشناسد. همزمان با اشکانیان چند تبار دیگر ایرانی هم بر سر کار بودند که از آن میان میتوان از سکاها نام برد که مردمی ایرانی تبار کوچنشین بودند که در سرزمین‌های آسیای میانه از سیانکنگ یا ایغورستان که بزرگترین استان چین است تا دریای آرال و سرزمین هلمند در افغانستان کنونی و سیستان و کرمان در ایران، از کرانه‌های روسیه تا اوکراین و از آن سو تا رود دون و تا رود بزرگ دانوب در اروپا پراکنده بودند. این مردم ایرانی تبار سکاه و آیین‌هایی که با خود به این سو و آن سوی جهان بردند. در بخش‌های گوناگون این سرزمین‌ها و دشت‌های پهناور نام سکاها دگرگون می‌شد. همین سکاها بودند که به فرمانروایی یونانیان پایان بخشیدند و در کشورگشایی تا مرز دکن در جنوب هندوستان فرا رفتند و تا زمان یورش لشکریان اسلام به دره سند در آن سامان فرمان راندند. همه اینها پیرو آیین مهر بودند و پرستشگاه‌های ویژه برای ستایش و نیایش این روشنی بخش جهان برپا می‌کردند و آن را سوریا ماندیرا به چم
ماندگاه خورشید یا نیایشگاه خورشید میگفتند. ولی پس از گذشت زمان اندک اندک با آیین‌های هندی گرویدند، برخی بودایی و برخی با آیین هندو روی آوردند و با هندیان درآمیختند. در خراسان جای اینها را کوشانیان گرفتند. کوشانیان یکی دیگر از تبارهای ایرانی بودند که پادشاهی نیرومندی پدید آوردند و گستره فرمانروایی خود را از افغانستان امروز تا باختر هند گسترش دادند. پادشاهان اینها نیز مانند هخامنشیان خود را شاهنشاه می‌نامیدند. اینها بر پولهای خود نگاره‌های گوناگونی از ایزدان با نام‌های ایرانی می‌زدند که یکی از آنها هم مهر بود که با پرتوهای خورشید بر گردونه 4 اسبی خود سوار، همان که یونانی‌ها آن را هلیوس می‌گفتند. با روی کار آمدن ساسانیان و فروپاشی فرمانروایی اشکانیان و سکاییان و کوشانیان در ایران زمین، مهر اندکی از آن بالاترین پایگاه همچون ایزدان کش زرتشتی جای گرفت و مانند همیشه ایزد پیمان به شما. آوازه مهر همچون ایزد پیروزگر و خورشید درخشان در میان جنگاوران بیگانه که در برابر مزد در سپاه ایران میرزمیدند پیچیده بود. پس از چیرگی یونانیان و سپستر رفت و آمدهای میان ایران و روم، آوازه مهر همچنان بر جای بماند و بسیاری از سپاهیان سرزمین‌های باختری از خود امپراتور بگیرید تا جنگاوران ساده دلباخته این ایزد پیروزگر شدند. ایزد مهر پیروزی خود را از او دانستند. میترا پرستان اروپایی آیین‌های بسیار پیچیده و تو در تو در 7 گامه فراپویی یا 7 دانشپایه پدید آوردند و یکدیگر را خواهر و برادر گفتند. آیینی که سپستر به کلیسا رسید و پیروان عیسی یکدیگر را خواهر و برادر گفتند. میترا پرستان در محرابه‌ها یا میتراخانه‌ها گرد هم می آمدند و برابر آیین‌های ویژه مهر را می ستودند و می کوشیدند تا گفتار و کردار خود را با آموزه های این آیین بسیار بسیار ستوده و برجاوند هماهنگ بسازند. اگرچه در پی دشمنشی های مسیحیان آسیب های بسیار سنگین و گاه بازنهشت ناپذیر بر محرابه ها یا میتراخانه های اروپایی رفت، ولی از بجامانده های آن بخش از میتراخانه ها که در گستره فراخدامنی از امپراتوری روم باختری تا پایانه های جنوبی آفریقای رومی و نومیدیا تا بریتانیا و تا سوریه امروزی از زیر زمین به دست آمده، می توان تا اندازه زیادی رازوارگی های این آیین بسیار کهنسال ایرانی را شناخت. در آغاز سده 19 پس از پیدا شدن این گونه نیایشگاه ها، پژوهش‌های فراخدامنی در زمینه میتراشناسی در سراسر اروپا آغاز شد و نگاره‌هایی که از این نیایشگاه‌ها یا از این میتراکده‌ها به دست آمده بودند، جای ویژه‌ای برای خود در جهان دانش دست و پا کردند. لاژارد که یک باستانشناس فرانسوی و از پیشگامان دانش میتراشناسی بود، بیش از 50 سال در این زمینه کار کرد و بنمایه‌های بسیاری گرد آورد که همه آنها پس از مرگش در پاریس به چاپ رسیدند. فرانتس کومون بلژیکی در گذشته در سال 1947 پژوهشگر برجسته دیگری بود که نامی بزرگ در زمینه میتراشناسی از خود بر جای گذاشت. کومون از آغاز جوانی به کارنامه جهان باستان و به ویژه به کارنامه سرزمین‌های خاوری و به ویژه ایران گرایش بسیار داشت. چندین بار به کشورهای خاوری رفت و سرانجام نوشتار بالا بلندی زیر نام رازهای میترا نوشت و آن را در اروپا به چاپ رساند. همکنون فرادست همه شما جوانان هست. رازهای میترا نوشته فرانتس کومون. در ایران نخستین بار شادروان ذبیح بهروز
بر نوشته های این دانشمند بلژیکی خورده گرفت و نوشت: خواهش میکنم شما جوانان این خردگیری این استاد بسیار ارجمند ایرانی را به گوش بسپارید و به یاد داشته باشید که هرگز دل نبندید به پژوهش هایی که دیگران بیگانگان در زمینه ایران شناسی انجام دادند. ما ایرانیان باید که سپاسگزار بیگانگان باشیم که به ایران آمدند، درباره ایران پژوهیدند، گفتند و نوشتند، ولی نباید که آنها را بباوریم، نباید آنها را گردن‌آویز خود کنیم. باید با نگاه خردگیرانه بر پژوهش‌های بیگانگان بنگریم، چرا که یا از دانش آنها با بلندی دانششان به اندازه بسنده نیست و یا با چشمان دشمن نگاه کردند به ایران و به فرهنگ ایران. استاد می نویسد در نوشته های کمان صفحه ای نیست که از عبارات بتپرست و آتش پرست و دین بربر و دین شرقی پر نشده باشد، چون اروپاییان از این گونه کلمات در نتیجه تبلیغات نفرت دارند. او هم در بکار بردن آنها کوتاهی نکرده است. دین بربر، ما ایرانیان رو بربر نامیده است. سبک کمان در تألیفاتش سبک روحانیون متعصب است، یعنی هر جا به صرفه و منظور او نبوده راه قلو و ستایش را پیش گرفته و هر جا صرفه نداشته چیزی از تحقیر و سب و لعنت فروگذار نکرده است. یعنی هر کجا که دستش رسیده است تا توانسته است دشنام داده است به ایرانیان و این دین بربر و آیین مردم وحشی. روی هم رفته این دانشمند هرچه نوشته با نظر طرفداری از کلیسا می باشد و ارزش آن بسیار ناچیز است. از این رو میگویم که ما می توانیم و باید که سپاسگزار رنج پژوهش‌های بیگانگان باشیم، ولی هرگز آنها را بها ندهیم. خود ما باید دست به کار بشویم. این خویشکاری شما جوانان دانشپژوه ایرانی است که خود به پا خیزید، خود شما این رازوارگی ها را بیابید. سرانجام رازهای میترا نوشته فرانتوس کمان به کوشش جاویدنام احمد آجودانی به زبان پارسی سری برگردانده شد و سوی انجمن پاسداری از زبان و فرهنگ ایرانی در سال 1996 در لس آنجلس به چاپ رسید. ولی پیش از آن شادروان ابراهیم پورداوود در پوشیده یکم یشتها چاپ دانشگاه تهران سال 2536 شاهنشاهی زیر نام آیین مهر در روم گزارش فراگیری از این آیین که خود از نوشته های کمان برگرفته بود را فرادست دانشپژوهان جوان گذاشت. باز نگاه میکنیم که استاد ابراهیم پورداوود خودش آنگونه که باید پژوهش نکرده است. باز رفته سراغ فرانتوس کمان آن یاوه‌هایی را که او گفته بود به زبان پارسی برگردانده است. اندکی روی آن کار کرده است. از این گزارش دانسته می شود که چون پادشاهان ایران گرایش ویژه به مهر داشتند و سپاهیان ایرانی پیروزی خود را از او می دانستند، آیین ستایش و نیایش مهر اندک اندک دامنگستر شد و به همه سرزمین هایی که زیر فرمانروایی شاهنشاهان ایران بودند فرا رسید. کیشبانان مهر مردمی مهرورز بودند. برای اینکه پریستاران و کیشبانان دینهای دیگر را به ستیز با خود برنیانگیزند، بر سرزمینی که می رسیدند بی آنکه به شالوده های بنیادین آیین مهر آسیب برسانند، برخی از نامهای این آیین را با نام ایزدان بومی آن سرزمین سازش می‌دادند. چنانکه ژوپیتر همان آسمان در دین مهر است و ژوئن همان سپنتا آرمیتی یا زمین و اپمنپات همان پهناب
یا اقیانوس است. در بابل که یکی از پایتخت‌های ایران و مانشگاه زمستانی پادشاهان ایران بود، مهر با ایزد خورشید آن سرزمین که شماش نام داشت این همان دانسته شد و به دید مردم بابل بیگانه نیامد، چنانکه ناهید ایرانی با اشتار بابلی برابر گرفته شد. اندک اندک این آیین یعنی آیین مهری از بابل به سوی آسیای کوچک دامن گسترانید و از آنجا به سرزمین‌های یونانی فرا رفت و با پروردگار خورشید یونانی هلیوس خویشی به هم رساند. کوتاه سخن این که مهر به هر جا که رسید با پروردگار بومی خورشید سازش کرد و مردم را به هیچ فشاری به پرستش خود فراخواند. یعنی شمشیر کشیده نشد، کسی به زور تیغ و تازیانه آیین مهر نپذیرفت، بلکه این آیین از راه مهر دامن گسترانید به کران تا کران جهان. بدین شیوه گستره خاک مهر از ایران تا فراسوی دریای سیاه و دریای اژه در باختر و از این سو تا دره سند و هندوستان دامن گسترانید و جای بسیار والایی برای خود در جهان پدید آورد. سپاهیان رومی در فرابردن این آیین دست بسیار درازی داشتند، چرا که آنها نیز همانند ایرانیان مهر را پشتیبان جنگاوران می‌دانستند و خداوندگاریش را می‌ستودند. شوربختانه کشبانان مسیحی با پیورزی‌های کوردلانه بسیاری از ماندمان‌های این آیین بسیار ورجاوند ایرانی را از میان برداشتند و نشانی از این آیین ورجاوند که هماورد بسیار نیرومندی برای مسیحیت بود بر جای نگذاشتند تا امروز به درستی بدانیم که شیوه پرستش مهر و نمازها و نیایش‌های روزانه آن در اروپا چگونه بوده است. ولی از نگاره هایی که از نیایشگاه‌های مهری به دست آمدند می توان تا اندازه‌ای به شکوه این آیین پی برد. شک نیست که در گستره فراخدامنی که این آیین از جایی به جایی و از سرزمینی به سرزمین دیگر رفت و برای سده‌های بسیار از خاستگاه خود دور افتاد، بسیاری از ویژگی‌های خود را از دست بداد و رنگ و رخسار دیگرگونه‌ای به خود گرفت. در روم بجز سپاهیان و جنگاوران بسیاری از امپراتوران و بزرگان رومی هم از مهر پیروی کردند و گاه مانند امپراتور دسیوس در سال 250 به آزار و کشتار مسیحیان پرداختند و برگ‌های شرم‌آوری از خود در کارنامه روم بر جای گذاشتند و همه اینها به نام آیین مهری در تاریخ آگاشته شد، ولی پیوندی با آیین مهری ندارد. این برمیگردد به زشتکاری خود امپراتورهای روم. آموزه های مهری نبود. در سال 274 امپراتور اورلیان پیروزی خود در جنگ با زنوب شهبانوی پامیر را از پرتو مهر به شمار و فرمان داد که نیایشگاه بزرگی برای این ایزد پیروزگر بسازند. امپراتور دیوکلسیان کوشید تا دربار خود را همانند دربار ساسانیان بیاورد. او هم در گسترش این آیین مهر و براندازی دین مسیح بسیار کوشید و در سال 303 فرمان داد تا مسیحیان را یکسره از میان بردارند. باز هم این کردار وارون آموزه های آیین مهر بود. این کاری به آموزه های آیین مهر نداشت، یعنی کشتار مسیحیان اگرچه به فرمان امپراتوران مهری در اروپا انجام می‌گرفت، ولی اونها را نمی‌توان در شمار آموزه های آیین مهری گذاشت. پس از او امپراتور گالریوس با توان هرچه بیشتر عیسویان را پی گرفت و در گسترش آیین مهر بسیار کوشید. به گفته رنان، فرزانه نامدار فرانسوی، اگر در پی انگیزه و رخدادی
عیسویت از پیشرفت باز می ایستاد، امروز کران تا کران جهان از آن مهر می بود. از جوانان دانشپژوه خواهش میکنم این اندیشه‌های مهری را در نوشتارهای گوناگون به ویژه تاریخ تمدن پی بگیرید. آیین مهر هم مانند دیگر آیین‌های کهن اندک اندک دچار دستیازی‌های کیشبانان شد و دگرگونی‌های بسیار در آن پدید آمد. در میتراخانه‌های پیدا شده در اروپا مرد جوانی بر پشت گاوی نشسته، زانوی خود را بر پشت گاو فشرده و دشنه خود را در گردن گاو فرو برده است. از جای فرو رفتن دشنه در گردن گاو رشته خونی روان است. یک سگ و یک مار در کنار این خون دیده می شود، خونی که از زیر دشنه ایزد مهر روان است. و برخی نمادهای دیگر که در جای خود یک به یک به آنها نگاه خواهیم کرد. آنچه که در اینجا گفتنی است این که آیین مهر هیچ پیوندی با گاوکشی ندارد، آنگونه که پژوهشگران اروپایی گفتند. این بزرگترین آسیبی بود که اروپاییان چه پیش از مسیح و چه پس از مسیح از روی کمدانشی یا پایورزی‌های دینی و یا ناآشنایی با فرهنگ ایران شهری این یاوه ها را به هم تنیدند و بسیاری از خامه به دستان ایرانی هم بی آنکه رنج کمترین پژوهش را بر خود هموار بسازند همان یاوه پردازی های اروپاییان را آیه های آسمانی پنداشتند و بی کمترین چون و چرا به پارسی برگرداندند و مغز و روان بسیاری از جوانان دانشپژوه ایرانی را به گمراهی کشاندند. به جوانان ایرانی باوراندند که آیین مهری آیین گاوکشی است و مهر را بزرگترین گاوکش نشان داد. پلوتارک یا پلوتاخاروس، پارنامه‌نویس یونانی که 1 سده پس از مسیح میزیست، نوشته است: رومی‌ها میترا را به دستیاری دزدان دریایی سیسیلی که یکی از استانهای آسیای کوچک بود شناختند. یک بار دیگر این فرازه میخوانم. بسیار بسیار مهم است که شما جوانان دانشپژوه ایرانی اینها را به یاد بسپارید. میگوید رومی‌ها میترا را به دستیاری دزدان دریایی سیسیلی که یکی از استانهای آسیای کوچک بود شناختند، نه به یارمندی یا به دستیاری فرزانگان ایرانی، موبدان ایرانی، به دست از سوی دزدان دریایی سیسیل. هراس‌آوری های این دزدان دریایی آنچنان فراخدامن شد که امپراتور پومپه چندین لشکر به نبرد با آنها فرستاد. این دریانوردان روی کوه المپ چارپایان بیگناه را با آیین‌های ویژه برای خرسندی دل الهان خود می‌کشتند که امروزه برای آیین میترا بازمانده است. همین دریازنان بودند که برای نخستین بار آیین میترا را در اروپا گسترش دادند. اگر این سخن پلوتارک را بپذیریم که جز این هم چاره ای نیست، آنگاه به روشنی میتوانیم ریشه این گمراهی نویسندگان اروپایی و کژروی پژوهشگران ایرانی را هم دریابیم. ببینید، گروهی مردان خونریز که زیست مایه و نان روزانه خود را از راه دزدی و چپاول و آدمکشی و ستمورزی و خونریزی بر دیگران به دست میآورند و مانند مردان خونریز حماس و حوثی‌های یمن و پاسداران و بسیجی‌های جمهوری ننگین دامن اسلامی از هیچ کردار ننگین سرخی شرم به چهره نمی آورند، در سرزمین مهر که ایران بود نگاره هایی دیده بودند که مرد جوانی بر پشت گاوی نشسته و دشنه خود را در گردن گاو فرو برده است.
برای چنین مردانی که جز کشتن و خون ریختن و آزردن جان هیچ هنر دیگری ندارند، نخستین و یگانه برداشت از این نگاره ها همان گاوکشی است. تنها چیزی که میماند داستان پردازی برای این گاوکشی است که این هم کار آسانی است. همان گونه که الله به ابراهیم گفت پسرت را برای من بکش، ابراهیم کوردلانه در بکارگیری فرمان الله کوشید. الله پشیمان شد و گفت دست از این پرتیارگی بردار، برو آن گوسپند نر را برای من بکش. و ابراهیم چنین کرد. از آن روز تا به امروز مسلمانان خرد در بازار یاوه‌های دینی گم کرده همه ساله در روز عید قربان میلیون ها گوسپند بیگناه را میکشند تا شاید دل الله از این همه خون ریختن سیر بشود. ولی این دراکولای خوناشام هرگز از خوردن خون زیستمندان سیر نمیشود. خب اکنون ببینیم که این نگاره ایرانی گویای چیست. به فرتور نگاه کنید. آن جوان بالا بلند که در میانه بر پشت گاو نشسته همون خورشید یا مهر است که در میانه روز بزرگ و پرشکوه و پیروزگر پرتوفشانی می‌کند. آن که در سوی چپ فروزانه خود را رو به بالا نگه داشته باز خود مهر است که از کرانه خاور سر برون می‌کشد، بامداد. و آن که در سوی راست فروزانه یا مشعل خود را رو به پایین دارد باز خود مهر است که در کرانه باختری رو به فرو شدن دارد. آن دو فروزانه دار همکاران مهر یا مهربانان گفته می شود. مهربان یعنی پاسداران مهر، نگهبانان مهر. مهر و مهربانانش اگرچه در سه پیکرند ولی هر سه نماد روشنایی و این همانند، همان گونه که در مسیحیت پدر و پسر و روح القدس این همانند. شما پیدا کنید ریشه همین اندیشه این همانی پدر، پسر و روح القدس از همین نگاه. مهر و مهربانان از زادگاه خود به سوی آسمان فرا می روند و در 7 اشکوب سپهر جای می گیرند و 7 اختران یا 7 روشنان را پدید می آورند. خورشید در سپهر یکم، تیر یا عطارد در سپهر دوم، ناهید یا زهره در سپهر سوم، ماه در سپهر چهارم، بهرام یا مریخ در سپهر پنجم، برجیس یا مشتری در سپهر ششم، کیوان یا زحل در سپهر هفتم. در این جایگزینی 7 آسمان پدید می آید که برترین آنها آسمان چهارم جایگاه خورشید و فرودترین آنها آسمان هفتم جایگاه کیوان است. بدین گونه مهر که برترین روشنان است، خورشیدی است که در برترین سپهر جای دارد. در درخشندگی و سنجش با توپالها یا فلزات زر است و به رنگ زرد. در سنجش با جانداران شیر است که نماد دلیری و شکوه و شادمانی است. نگاه خواهیم کرد در سنگنگارهای تخت جمشید و شیر را خواهیم دید و گاو را در همین پیوند. کیوان در پایین ترین جایگاه مهربان خوربری یا مغربی است و از این روی رنگ آن به گفته سیاه و به گفته نیلی است. در سنجش با جانداران بسقاله است که نشانه ترس و بزدلی و نیز دشمنی و کینه‌توزی است. در سنجش با توپالها یا فلزات سرب است. تیر یا عطارد که در سپهر دوم جا گرفته به رنگ سرخ است که در باور مهریان چون به هنگام دمیدن خورشید بر کرانه نمایان می‌گردد، بالاترین رنگ‌ها
و گاه نماد خرد خداوندی است. جامعه سرخ کاردینال ها از این نماد برگرفته شده است و جامعه سرخ، نه تنها جامعه سرخ کاردینال ها، بلکه عقل سرخ سهروردی باز هم ریشه در همین اندیشه دارد. تیر یکی از جایگاه های مهربان خورایی یا مشرقی است. در سنجش با توپان ها یا فلزات سیماب یا جیوه است. در سنجش با جانوران آدمی یا دو پیکر آدمی است. او را دبیر سپهر و نماد خرد و دانایی هم دانستند. تیر در اوستا تشتر در جایگاه بسیار والایی برخوردار است. او ایزدی است که با درخشندگی فراوان و بارانیدن باران خاک تفته را سیراب می کند و نوشوندگی و نوزایی و سرخوشی را برای زمینیان به ارمغان می آورد. افسانه دلکش تشتر در اوستا ستیز میان شایست و ناشایست، روشنایی و تاریکی، خشکسالی و ترسالی را به زیباترین چهره نشان می‌دهد. ناهید یا زهره در آسمان سوم است. در سنجش با توپال‌ها مس، رنگ آن سبز، و در سنجش با جانوران یا جانداران ورزا یا گاو نر است. ناهید نماد شکوفیدن و بارندگی و شیفتگی است. ناهید هم یکی از جایگاه‌های مهربان حورآیی یا مشرقی است. ماه در آسمان چهارم است. در سنجش با جانداران لاک‌پشت، در سنجش با توپال‌ها سیم یا نقره و رنگ آن آبی است. ماه نماد افسردگی، خودخواهی و خواب آلودگی دانسته شده و از جایگاه‌های مهربان حوربری یا مغربی است. بهرام یا مریخ در آسمان پنجم است. آن را دشخیم یا جلاد سپهر هم گفتند. در سنجش با توپال‌ها آهن و به گفته برنج و رنگ آن نارنجی است. با آنکه بهرام نماد جنگ و خونریزی و ستمگری است، با این همه در سنجش با جانداران بره است و این یکی از شگفتی هاست. بهرام نیز یکی از جایگاه‌های مهربان حوربری یا مغربی است. برجیس یا مشتری در آسمان ششم است. در سنجش با جانداران ماهی و در سنجش با توپان‌ها ارزیس یا قلع است. رنگ آن خاکستری یا بنفش است. برجیس یکی از پایگاه‌های آسمانی مهربان حورآیی یا مشرقی است. این اختر را داور سپهر نیز گفتند که نماد دادگری و داوری است. بدین گونه است که برخی از این روشنان مانند ماه و بهرام و کیوان با آنکه در نمای بیرونی دستیاران مهرند، ولی در اون مایشان گراینده به سوی اهریمن تاریکی است. و برخی دیگر مانند تیر و ناهید و برجیس همراه با مهر یا خورشید گراینده به سوی ارمزد و روشنایی. شمار روشنان در وابستگی به دو مهربان برابر است و بار دیگر یادآور بایستگی برابری یا ترازینه در جهان. از این روی بوده است که ایرانیان باستان و پس از آنها هر کس که در زمینه اخترماری یا استرولوژی گام برداشته، کیوان را مرخشه بزرگ یا نحس اکبر و برجیس یا مشتری را همایون بزرگ یا سعد اکبر دانسته است. مولوی بلخی در دفتر یکم مثنوی در پیوند با سرنوشت آدمیان با ستارگان میگوید: نور روزن گرد خانه میدود، زان که خور برجی به برجی میرود. هر که را با اختری پیوستگی است، مر ورا با اختر خود همتگی است. طالعش گر زهره باشد در طرب، میل کلی دارد و عشق و طلب. ور بود مریخی خونریز خو، جنگ و بهتان و خصومت جوید او. اخترانند از ورای اختران، که احتراق و نسل نبود اندران. اینکه از دیرباز برخی از روزهای هفته را برای انجام کاری شایست و برای انجام کاری ناشایست دانستند، در پیوند هر یک از روزها با یکی از 7 روشنان آسمان است.
گویا مهریان باور داشتند که روشنایی هر اختر در روز ویژه‌ای بیشتر به زمین میرسید یا کمتر. از این روی روزهای هفته را در پیوند با اختران بدین گونه نامگذاری کرد. مهشید که همان دوشنبه و در پیوند با تابش ماه است و در زبان انگلیسی هم ماندی گفته می شود. همین پیوند رو می بینیم. بهرامشید سه‌شنبه، تیرشید چهارشنبه، برجیزشید پنجشنبه، ناهیدشید آدینه، کیوانشید شنبه و مهرشید که همان یک شنبه و آسوده روز مهریان بود که هنوز هم آسوده روز مسیحیان است. هیچ انگیزه شما در انجیل نمیتوانید بیابید که چرا مسیحیان روز یک شنبه را گرامی‌تر از روزهای دیگر برشمردند. خود عیسی میگوید همه روزها از آن خداوند است. در جایی که در روز شنبه عیسی کاری انجام داد، یهودیان به او گفتند که این وارون آیین ماست، روز شنبه نباید کار کرد. عیسی در پاسخ گفت همه روزها از آن خداوند است. از این روی عیسی هرگز روز یک شنبه را گرامی‌تر از روزهای دیگر نشمرد. شما پیدا کنید چرا مسیحیان روز یک شنبه را آسوده روز می‌دانند و گرامی می‌شمارند. از همین روز ساندی، روز خورشید روز از آیین مهری که همراه با بسیاری از دیگر آیین‌های مهری به مسیحیت به ویژه به کلیسای کاتولیک راه یافت. خب در زبان انگلیسی هم همان ساندی گفته می شود که روز خورشید یا خورشید روز است. پس از روشنان آسمان می رسیم به زمین که در سنجش با جانوران گاو ماده است. اینها را می گویم تا در نشست آینده ببینیم آن گاو کش کیست و چه می کند. پس گاو ماده زمین است. من گاو زمینم که جهان بردارم، یا چرخ چهارمم که خورشید کشم. خاقانی هم گفته است خون قربان رفته از زیر زمین تا پشت گاو بالای زمین از بحر قربان آمده. گاو بالای زمین همان ماه است. حاجی سلمان گفته است حمل سپاه تو را خاک چو طاقت نداشت، گاو زمین آمدش چون سپر اندر جبین. گاو زمین. پس می‌بینیم که زمین در اندیشه و در ادبسار پارسی و ایرانی همان گاو است. این همان گاو است که فردوسی درباره آن میگوید ز زخم سمش گاو ماهی ستو، ز زخم سمش گاو ماهی ستو، به جستن چو برق و به هیکل چو کوه. از سوی دیگر گاو نماد ماه و نماد زمستان هم هست. مرد جوانی که در میتراخانه های اروپایی زانوی چپش را بر پشت گاوی فشرده و دشنه خود را در گردن گاو فرو برده، همانندی بسیار با سنگنگاره های پلکان تخت جمشید دارند که شیری بر پشت گاوی پریده و در کار دریدن اوست. بیشک میان این پیکره های تخت جمشید و آنچه که در مهرکده ها به دست آمده پیوندی در میان است. نمیتوان این پیوندها را نادیده گرفت. بشود که دانشپژوهان جوان ما به شناخت این گونه رازواریگی های به جا مانده از نیاکان بکوشند. افشین جان، گمان میکنم دنباله سخن را بگذاریم برای نشست آینده، چون در نشست آینده میخواهم بپردازم به همین گاوکشی و چون دامنه سخن به درازا کشیده خواهد شد، گمان نمی کنم در زمان به جا مانده بگنجد این سخن. بله، ما استفاده کردیم. پس اگر سخن دیگه نیست تا برنامه بعد، تا نشست دیگر، همه شما سرشت میهن آهورایی را به خداوند جان و خرد می سپارم. کامتان شیرین و روزگارتان پیروزگار. سپاسگزارم ازتون. بدرود.